इश्क किया मैंने हाँ मैं हारा मैं हारा मैं हारा इश्क किया मैंने हाँ मैं हारा मैं हारा मैं हारा इश्क किया मैंने हाँ मैं हारा मैं हारा मैं همسه عزیز دلم، الان حالت چطوره پسرم؟ پسرم یه چیزی بگو، با من حرف بزن عزیزم. خالد این چرا حرف نمیزنه؟ سمن یکم خودتو کنترل کن، اون حالش خوب میشه. بهش بگو یه حرفی بزنه، بهش بگو یه چیزی بگه. همزه به من مامان بگو، حداقل بهم یه بار مامان بگو پسرم. لطفاً پسرم، لطفاً یه چیزی بگو. هیچی نمیگه. این چرا حرف نمیزنه خاله؟ به نظر میرسه یه لیست طولانی دعا داری. از خدا چی میخواستی؟ خب منظورم اینه همه چی داره خوب پیش میره. حال بابا صدیقی هم الان بهتره. توی دانشگاه هم که نمره اول میشی. یه شوهر خوبم که پیدا کردی. برای منم که اصلا دعا نکردی. پس این چه خواستیه که روزها به شدت داری از خدا میخوای؟ اون خواسته ای رو که دارم، این که خوب هست یا نیست به مرور زمان فهمیده میشه. اما بازم امیدوارم که خدا دعای منو اجابت میکنه. عمیق بود، خیلی عمیق. اما من که هیچی نفهمیدم. باشه درسته، دعا کن. اما آقای دکتر چرا اون به چیزی واکنش نشون نمیده؟ چرا ساکته؟ ببینید به سرش ضربه عمیقی وارد شده. اون هنوز توی شوک به سر میبره. توی اینجور تصادفات این اتفاق میفته. اما جای خوشحالی اینجاست که داره خوب میشه. پس اون کی کاملا حالش خوب میشه؟ من بهتون زمان دقیقی نمیتونم بگم. راستش ما چند تا آزمایش و MRI ازش گرفتیم که خوب بود. شما اگه بخواید میتونید ببریدش خونه. توی خونه مطمئناً حالش زودتر خوب میشه. ممنون آقای دکتر. خواهش میکنم. خیلی ازتون ممنونم.
رزاق، برو اتاق آقا حمزه رو آماده کن. حمزه، تو اصلا نیازی نیست نگران باشی. استرس نداشته باش، چون دیگه به خونت برگشتی پسرم، پیش خونوادت. من مادرتم. اینقدر رو میتونم حس کنم یه چیزی هست که داره بدجور اذیتت میکنه. پسرم، برای خوشحالی تو من هر چی که دارم و فدا میکنم، اما حداقل بگو اون مشکل چیه؟ با من حرف بزن پسرم. من میدونم حمزه، خیلی خوب میدونم که بی دلیل تصادف نکردی. یه چیزی بگو پسرم، با من حرف بزن. ماشاءالله خیلی پسر عاقل و فهمیده ایه. جوری که به وقت مریضی بابات به ما خیلی کمک کرد. داماد لایقیه. حنا، بله مامان. چی شده دخترم؟ هیچی نشده. یه چیزی هست که تو رو اذیت میکنه. هیچی نیست مامان. من مادرتم. از سکوتت میفهمم چه خبره. از روزی که نامزد شدی توی رفتارت بیقراری میبینم. مامان، بیقراری طبیعیه. خب معلومه که ترک کردن خونه خودم و رفتن به خونه یه غریبه خیلی راحت نیست. واسه همین یه خورده نگرانم. چرا اینطوری فکر میکنی؟ این روز توی زندگی هر دختری میاد. تا جایی که من عظیما و خانواده‌اش رو شناختم، اونا اذیتت نمی‌کنن. و موند حرف خونه خودت. پس یه چیزی رو به یاد داشته باش. در این خونه هیچ وقت به رود بسته نمیشه. هیچ پیوندی بالاتر از عزت نفست نیست. تو دختر ما هستی و همیشه میمونی. نگران نباش.
بابا بابا آها. شما یادتونه وقتی که بچه بودید یا آهنگی رو با هم میخوندیم؟ کدومش؟ داداشت حتما یادشه. مرا ببوس، مرا ببوس برای آخرین بار، تو را خدا نگهدار که میروم به سوی سرنوشت، که میروم به سوی سرنوشت. مرا ببوس برای آخرین بار، برای آخرین، بابا داری خرابش میکنی. برای آخرین بار، آخرین بار. بابا بابا لطفا یه بار دیگه، یه بار دیگه. پدر دوست داره. لا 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 لا. بابا بابا किया दर्द सहे तेरी चौखट पे बैठे रहे, बोले हम बोले तुम और जमाने की सुनते गए। मेरी तूने ना सुनी कभी, क्यों मैं तुमको पुकारूं। आंसू बैठे कैद पलकों पे, कैसे इनको बहाऊं। इश्क किया मैंने, हाँ मैं हारा, मैं हारा, मैं हारा। इश्क किया मैंने, हाँ मैं हारा, मैं हारा। این اتفاقاتی که افتاده خیلی بد رو ذهنش تأثیر گذاشته. تو چرا همیشه یه موضوع تکراری رو پیش میکشی؟ کامبیز تو چت شده؟ هر اتفاقی که قرار بود بیفته افتاد دیگه. هر بار دور هم میشینیم در مورد حمزه حرف میزنیم. ازش کینه نداشته باش پسر. گذشته ها دیگه گذشته. خب چیکار کنم؟ دوست باشید، بی خیال. حمزه چطوره؟ شما چی گفتید؟ من پرسیدم حمزه چطوره؟ اصلا اونطوری نیست که قبلا بود. دیگه هیچی مثل قبلا نیست. زندگی همینه. ما تغییر شرایط مجبوریم با همه چی کنار بیایم. من همیشه برای حمزه دعا میکنم. انشالله سلامتیش رو به دست بیاره.
کلاسمون شروع شده. بریم. این گل مورد علاقه منه. هر روز توی اتاقم از این گلا میذارم. میدونی این گل چی میگه؟ حال خودتو خوب و خوشحال نگه دار. ببین چقدر خوشگلن نه؟ حمزه با من حرف بزن. محض رضای خدا اینقدر اذیت نکن. حالا روز تو ببین، به خودت بیا. حمزه بله درسته. بله من تلاشمو میکنم. خواهر برو بیرون، تلاش تو بکن. فردا میخوام برم سر کار. یه لحظه پشت خط باشی. داری چی کار میکنی؟ خیلی سیریشی دختر. میدونم. خب گوش کن چی میگم. بشین بگو. این روزا خیلی حرف میزنید، حرفای رومانتیک میزنید. نه خیر اینطوری نیست. بگو دیگه. اونطوری که فکر میکنی نیست. دروغگو. خجالت میکشی. خجالت نکش. نمیخوای بگی؟ پس برو روی تختت بشین، کنار من نشین. یه ذره فضولی تو کمتر کن.
دیدی؟ من میدونستم همه چی رو به راهه. میرم چایمو بیرون بخورم. خجالت کشیدی؟ خجالت کشید. तूने कहा जो मैंने किया वो अब क्या गिला है तुझे हम तो हुए जोगी तस्वीर तेरी करहा से हुआ क्या हमें टूटी तस्वीरें कैसे जोड़ूं मैं झूठे दावे कैसे तोलूं मैं इश्क था सच्चा मगर तुम बेजान थे काश कभी तू समझता मुझे धीमी धीमी आहटें तेरी आज भी दे सदाएं पर जो जख्म दिल में छुपे बैठे कैसे इनको मिटाएं इश्क किया मैंने हाँ मैं हारा मैं हारा मैं हारा باشه، این نوبت منه. اینجا اینو حرکت بدم ها؟ اینجا گذاشتمش. حمزه، ملکتو از دست دادی. این بازی رو برنده میشم. خب اینهاش. سامان، ببین سامان، تو کی؟ خالد تو کی پسرم اینجوری در و دیوار رو نگاه میکنه؟ کی حرف میزنه؟ کی حرف میزنه؟ بهش یه ذره زمان بده لطفاً. خودتو کنترل کن. اون خوب میشه. چطور خودم رو کنترل کنم؟ بهم بگو چطور خودم رو کنترل کنم؟ تا کی منتظر حرف زدنش باشم؟ من تو حسرت شنیدن صداش هستم. سکوت اون هر ثانیه رو برای من اندازه 1 سال کرده. دیگه نمیتونم منتظر باشم خالد. من خسته شدم. پسرم کی حرف میزنه؟ تا کی میخوای سکوت کنی پسرم؟ چرا اینجوری داری لج میکنی؟ داری منو جلوی همه شرمنده میکنی. به عنوان یه شوهر برای سوالات همسرم هیچ جوابی ندارم که بدم. حتی یه دلداری دروغی هم نمیتونم بهش بدم پسر. این پدر داره پیش پسرش التماس میکنه و عذرخواهی میکنه. ببخشید پسرم که نتونستم ازت محافظت کنم.
دیگه تمومش کن پسر. شورش در آوردی. ببین پسرم، میخوام شما و مامان یه جایی ببرم. پدرتون خونه هستن؟ حمزه، اومدیم پدرتون رو ببینیم. جناب صدیقی، مطمئناً اینجوری اومدنمون خیلی براتون عجیب به نظر میرسه، چون ما دو تا خانواده آشنای قبلی هم نداریم، اما برای دلیلی که داشتیم اینجا اومدنمون خیلی الزامی بود. از این که تشریف آوردید خیلی ممنونم. امرتون رو بفرمایید، چه کمکی از دستم برمیاد. در واقع ما اومدیم تا دخترتون رو برای پسرمون خواستگاری کنیم. خیلی بزرگی کردید، اما این ممکن نیست، چون هنوز دخترم عقد کرده. خیلی بهتون تبریک میگم، اما براتون سوء تفاهم شده. ما خواستگاری حنا نه، بلکه خواستگاری رومیسا اومدیم. راستش رومیسا رو توی مهد کودک دیده بودم. اگه میخواستم میتونستم با خودش حرف بزنم، اما تربیت و ادبم به همین اجازه رو نداد. خواستم از طریق خانواده پیش برم. اگه شما مناسب بدونید رومیسا رو صدا بزنید. بله، حتما. هانا دخترم، برو رومیسا رو صدا بزن. خیلی بهتون تبریک میگم، اما براتون سوء تفاهم شده. ما خواستگاری حنا نه، بلکه خواستگاری رومیسا اومدیم. ببین ننه، یه چند وقت دیگه تحمل کن باشه، زود میام میبرمت.
به کی زنگ میزنی؟ به بابام. بهش میگم امروز خونتون بیاد خواستگاری. حداقل یه آشنایی اولیه پیدا کنیم. حمزه لطفاً الان وقت شوخی نیست. خب برای منم این چیزا شوخی نیست. इश्क किया मैंने हाँ मैं हारी मैं हारी मैं हारी इश्क किया मैंने हाँ मैं हारी मैं हारी मैं हारी بابا صدات میزنه. بابا صدات میزنه. نمیبینی ماسک زدم؟ بگو خودش بیاد اینجا. برات خواستگار اومده. چی؟ وای، این رافه رو به حسابش میرسم. اینقدر سیریش بود و من نمیدونستم. حالا ببین. کجا داری میری؟ پایین دیگه. کجا؟ ببینم با این مگه وضع. چیه؟ خیلی هم خوبه. یالا برو داخل. سر و وضعتو درست کن و یه لباس درست و حسابی بپوش. مامان شما از بچگی با من مشکل داشتین یا الان؟ ساکت شو. برو. حنا، دخترم تو هم بیا توی آشپزخونه. چایی درست کن و کنارش یه چیزی برای پذیرایی بیار. خیلی بهتون تبریک میگم. اما عمو براتون سوء تفاهم شده. ما خواستگاری حنا نه، بلکه خواستگاری رومیسا اومدیم. یعنی خواستگاری میخواست بیاد خب میومد، اما چون نیازی بود سرزده بیاد. توی مدرسه یه چیزی میگفت بهم سعی میزد، اما نه خیر. منم امروز یه آشی براش بپزم که یه وجب روغن داشته باشه. مردم حتی مغازم اینجوری نمیرن. اومده خواستگاری نشونش میدن. इश्क किया मैंने हाँ मैं हारी मैं हारी मैं हारी इश्क किया मैंने हाँ मैं हारी मैं हारी मैं हारी इश्क किया मैंने हाँ मैं हाँ